امروز مثل روزهای دیگه داشتم زندگی میکردم که یک روز توی یوتیوب به این ویدیو با این عنوان برخوردم: این اولین ویدیوی منه. گفتم اوکی، خوش به حالش. بعد به یکی دیگه برخوردم و بازم دیدم که نوشته این اولین ویدیوی منه. به خودم گفتم یعنی میتونه دومی از اولی الگو گرفته باشه؟ حالا با خودم گفتم مگه من چی کم دارم؟ به خودم گفتم تو میتونی. ولی یه مشکلی بود. برای ساخت این شکل ویدیوها باید به یک سایت مراجعه میکردم و اسم اون سایت هم کنوا بود. خیلی خوشحال و ذوق زده بودم که یهو ناامید شدم. حالا میپرسی چرا، چی شده؟ اون سایت اکانت پریمیوم لازم داره و برای خرید اکانت پریمیوم 1 میلیون پول لازم داشتم. این مبلغ برام زیادی بود و ناامید گوشه‌ای تو خونه با گوشی نشسته بودم که یهو اکانت رایگان پریمیوم رو پیدا کردم و شروع به کار کردم. تا الان فقط یک سری ویدیو با هوش مصنوعی ساختم و توی شورت ویدیو آپلود کردم. امیدوارم بعد از این ویدیو اوضاع فرق کنه و خوشحال میشم برای ویدیو دوم کمکم کنی. مرسی که تا اینجا با هم بودید دوستان. تا دیدار مجدد، بدرود.